همسایه جان راست گپ کو با شما بریم همسایه نظامی فخر بکنم از راه باشه که همسایه ما همین خیلی نظامی هست همین در کجایی بشینم ما بخیرم فقط تنریخته بگیم بگم همسایه ما نظامی هست ای وقتی که خرد همسایه ما شگی کو بعدی گرد اولی خانامون نه درست میآید نه گرد میآید نه شغال بخدا کرد از آن روان چطور روان مبارک شد الان یک گلک آوردم نه به روزی ارتشی میری از نام خودم از نام کل همسایه ها تبریک و تهنیت گفته برایتان تمام خوشی روزگار را آرزو میکنم یک قصد سلامت باشی همسایه سلامت خیلی مقصد که یکم خدمت بود خدمت بود یک چی گفتنیم یک چند روزی که بگم بگم نگم حیران شدم همسایه اختیارتون اگر خواهید گوید نخواهید نگفتم نمیشود اگر نگم پاک میکنم ولی که باشن نوکفی نگم زدن گیره میگویی چی همسایه؟ دینه ینگم یعنی که زنی شما خانه ما آمده بود در کشید زن و فرزندم یکی شوهری من به عقلای و میگو ینگه وی خیلی گم نزد و پدری فرزندات یا مردکی نظامی هست مردکی به آب و رو هست بگه میدونی چی میگم؟ چی میگم؟ تو چی میگمی؟ به عقل میگم راست میگویم چی راست میگم؟ بکر با شما به عقلی؟ همسایه و اگر من عقل می داشتم او را بزنی میگرفتم همسایه همانی گپای بیهوده رو بیا خانه می درایی رحمت نیمی شوق شده رحمت باید بگو دیگه بشه پگو پگاه روزی استراحتی من یا یک جایه روزی ارتش قید چی گفتی؟ همسایه داری؟ دارم بیا پگاه بیا منتظر میشم بیا همسایه اینجا بیا چوکا یک چیگه هم فرستم ببخشی همسایه اینی میشه آوده بیایی یندم جنجالا نمردونم رشت کنم نکنم همسایه جان او برای چی رشت کنم او خودش نیست پیشم می آید از کجا داند که من کی اومدم یا